انتخاب پالت رنگ در دکوراسیون یکی از مهمترین مراحل طراحی داخلیه که میتونه تاثیر زیادی بر زیبایی و احساس فضا داشته باشه. توی این ویدیو در این مورد صحبت میکنم و در آخر هم در مورد یکی از مهمترین قوانین دکوراسیون که باعث ایجاد یک فضای زیبا میشه صحبت خواهم کرد. این ویدیو رو من فاطمه و دوستم آلاله که مثل همیشه پشت دوربینه برای شما درست کردیم. ابتدای ویدیو تاکید کنم که هیچ کدوم از ما متخصص دکوراسیون نیستیم و فقط علاقمند به دکوراسیون هستیم و مطالعه آزاد داریم. پس در صورتی که به دنبال صحبت‌های تخصصی هستید این ویدیو مناسب شما نیست. مبحث رنگ توی دکوراسیون مبحث بسیار تخصصی و گسترده‌ای هستش. من سعی می‌کنم که این موضوع رو بسیار ساده و مختصر و قابل استفاده توضیح بدم. انتخاب رنگ توی دکوراسیون مستقیما روی خلق و خوی ما، حس و حال فضا و انرژی که دریافت می‌کنیم تاثیر داره. چرخه رنگ شامل 12 رنگ هستش. 3 رنگ اصلی یا اولیه: قرمز، زرد و آبی. به این دلیل بهشون میگیم اصلی چون امکان ساختنشون با رنگ‌های دیگه وجود نداره. رنگ‌های ثانویه، نارنجی، سبز و بنفش هستند. 6 رنگ بعدی رو توی چرخه رنگ میبینید که از ترکیب رنگ ثانویه با رنگ اولیه کنار خودشون درست میشن. در چرخه رنگ 6 رنگ گرم به حساب میان و 6 رنگ سرد. توجه به گرمی و سردی رنگ‌ها در انتخابشون برای یک فضا خیلی مهمه، چون رنگ‌های گرم حس هیجان و احساس گرما و رنگ‌های سرد حس آرامش و سردی رو بهمون منتقل میکنن. تعادل در انتخاب رنگ‌های سرد و گرم کنار هم باعث میشه که فضا حس خوبی رو منتقل کنه. توجه کنید که سردی و گرمی در مورد رنگ‌های خنثی هم هست و حتما باید به این موضوع توجه کرد. به جز سلیقه و مد روز، عوامل مهمی وجود دارن که در انتخاب رنگ باید بهشون توجه کنیم. توجه به ابعاد فضا، توجه به حسی که می‌خوایم به وجود بیاریم، توجه به کاربری فضا، توجه به سبکی که می‌خوایم درست کنیم، توجه به نوری که در فضا داریم. میخوایم یک فضا بزرگتر به نظر برسه یا کوچیکتر به نظر برسه یا دنج باشه؟ جواب این سوال اولین قدم برای انتخاب رنگه. رنگ‌های تیره به اصطلاح پیشرونده هستن، یعنی از نظر دیداری جلوتر دیده میشن، فضا رو کوچیک و شلوغ و دنج نشون میدن. برعکس رنگ‌های روشن پس رونده هستن، یعنی از نظر دیداری عقب‌تر دیده میشن، پس فضا رو بزرگتر، آرومتر و خلوت‌تر نشون میدن. اگه هدف اینه که فضا بزرگتر به نظر بیاد، باید از رنگ‌های روشن استفاده کنیم. اگر می‌خوایم فضا دنج به نظر برسه، باید از رنگ‌های تیره استفاده کنیم. می‌خوایم فضا چه حسی رو منتقل کنه؟ حس نظم و ترتیب و خلوتی یا حس گرمی و صمیمیت؟ رنگ‌های سرد فضا رو آرومتر و منظم‌تر نشون میدن و رنگ‌های گرم فضا رو صمیمی و شلوغ نشون میدن. حتما به کاربری فضا توجه کنیم. مثلا برای اتاق خواب انتقال حس آرامش خیلی مهمه، یا مثلا جایی که بچه‌ها بازی میکنن خوبه که حس شادی و جنب و جوش رو منتقل کنه. رنگ‌ها برای به وجود اومدن سبکی که در نظر داریم خیلی تاثیرگذارن. مثلا برای سبک اسکاندیناوی از رنگ‌های خنثی و چوب روشن در کنار رنگ‌های پاستلی روشن میشه استفاده کرد. اگر میخواین در مورد سبک‌های مختلف دکوراسیون بیشتر بدونیم، ویدیویی که لینکش رو براتون میذارم رو ببینید. حتما به مقدار نوری که فضا داره توجه کنید. اگر فضای نور خوبی نداره، هرگز از رنگ‌های تیره در ابعاد زیاد استفاده نکنید. برای فضای کم نور حتما از رنگ‌های روشن استفاده کنید. موضوع دیگه‌ای که خیلی مهمه، در ترکیب رنگ در دکوراسیون ما 2 هدف رو دنبال می‌کنیم. اول رسیدن به هماهنگی یا هارمونی و دوم رسیدن به تضاد یا کنتراست. توی یک فضا لازمه که اول به هارمونی یا همون هماهنگی برسیم. بعد برای بعد و هیجان دادن از کنتراست یا همون تضاد استفاده کنیم. فضایی که فقط هارمونی داره میتونه خسته کننده به نظر برسه. پس حتما در فضا از کنتراست استفاده کنید. ولی دقت کنید که کنتراست زیاد آرامش فضا رو از بین میبره. حالا میرسیم به ترکیب رنگ‌ها. اولین و راحت ترین انتخاب ترکیب رنگ مونوکرومه. در این ترکیب رنگ فقط از رنگ‌های روشن تا تیره یک رنگ استفاده می‌کنیم.
ترکیب رنگ بعدی استفاده از رنگ‌های کنار هم در چرخه رنگ هستش. ترکیب بعدی استفاده از رنگ‌های مکمل یا همون رنگ‌های روبروی هم در چرخه رنگ هستش. ترکیب بعدی استفاده از پالت رنگ سه‌گانه است. این رنگ‌ها در چرخه رنگ به اندازه مساوی از همدیگه فاصله دارند. ترکیب بعدی انتخاب 4 رنگ به صورتی است که دو تا کنار هم باشن و روبروی هم. ترکیب بعدی مجموعه 4 رنگ هستش که 2 به 2 مکمل هم هستند. نتیجه آخرین ترکیب رنگی که گفتم محیطی کاملا رنگی هستش. بستگی به علاقه‌ای که به دکوراسیون رنگی دارین میتونید از قوانینی که گفتم استفاده کنید. حالا میرسیم به مهمترین قانون رنگ در دکوراسیون برای ایجاد فضای متعادل و چشم نواز. این قانون 60-30-10 هست. از این قانون میتونیم استفاده کنیم. این قانون میگه 60% رنگ یک اتاق از یک رنگ اصلی استفاده بشه. دیوارها و بخشی از وسایل میشه که جزو این 60% باشن. 30% فضا مربوط به رنگ ثانویه هستش. از این رنگ باید نصف رنگ اصلی در فضا استفاده بشه. تضاد بین این دو رنگ میتونه جذاب باشه. در نهایت 10% محیط از یک یا چند رنگ به عنوان رنگ تأکیدی یا چاشنی استفاده میشه. دقت کنید که اگر چند رنگ چاشنی دارید، رنگ‌ها باید در فضا پخش باشن و تکرار بشن. تنها در این صورته که فضا زیبا و چشم نواز به نظر میرسه. طبق این اصول میتونید پالت رنگی مناسب برای دکوراسیون منزل خودتون رو انتخاب کنید که نه تنها زیبایی فضا رو افزایش میده، بلکه بر احساس و انرژیتون هم تاثیر مثبتی میذاره. من سعی کردم مختصر در مورد ترکیب رنگ‌ها توضیح بدم. مورد یا توضیحی هست که شما بخواید بهش اضافه کنید، توی کامنت ها برای ما بنویسید. اگر ویدیو ما رو دوست داشتین لایک کنین، کانال ما رو سابسکرایب کنین، زنگوله رو فشار بدین و ما رو به دوستانتون معرفی کنید. من از طرف خودم و دوستم آلاله از اینکه تا اینجا ویدیو ما رو دیدید ازتون تشکر میکنم.